السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد یک سوال داشتیم. یک مسئله بسیار هم خیلی سرمونده تا میخورد. درباره اعتقاد استاد سوال میشود. همین درباره خداوند، مثال اعتقاد به خداوند، مثال در خداوند در کجا هست، مثال در خداوند مثال در بالاست، مثال در عرش هست، مثال یا کم خیلی سوالا. بعد در بعضی حدیث ها میگه که مثال قلب انسان در بالای دو انگشت از خداوند است. مثال کدام سنه بخواه مثال خداوند هم چیش میکنه. مثال یا که در یک حدیث دیگه هست که خداوند با دستش نویس، مثال همین چیزا ما مثال میدونیم الله به نیاز است، مثال با ای دست و ای مثال دیگه و دیگه است. لیکن همین با چی معنی میاد؟ مثال همین حالت دست بر بعضی مثال انسان‌ها هستن که مثال همین چیزا چی نمیکنن، میگن خداوند مثال با جام نیاز ندارد، یا که مثال هم اعتقاد چه خیلی مثال ما توری مثال بفهمیم چی کنیم در استاد هم بسیار. خب درباره صفات‌های الله سبحانه و تعالی اعتقاد اهل سنت و الجماعت این است که ما الله تعالی را وصف میکنیم چخیلی که الله تعالی خود را وصف کرده است و این چنین ما الله تعالی را وصف میکنیم چخیلی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله تعالی را وصف کرده. در باب عقیده منبع علم عقیده فقط قرآن و سنت است، دیگه چیزی نیست. ما از قرآن و سنت عمل میکنیم و الله تعالی راستگوی هست و زیبا سخن میکند. زمین گفته آسمان در نظر ندارد، آسمان گفته زمین در نظر ندارد. الله تعالی زیبا سخن میکند. و من اصدق من الله حدیثا، کیست راستگویتر از الله تعالی؟ و این چنین به پیامبرها الله تعالی سلام و درود فرستاد که سخنهای آنها سلامت است و سخنهای مشرک ها، وصفهایی که مشرک ها الله تعالی را وصف میکردن، الله تعالی نعوذ بالله فقیر گفتن من یهودا و قالت الیهود، یهودها گفتن که ان الله فقیر و نحن اغنیاء، الله تعالی کم بغل است ما بای هستیم. الله تعالی را وصف فقیر دادن. الله تعالی پاک است. یا گفتن که عرب ها گفت که الله تعالی دختر دارد، فرشته ها دختران الله تعالی است. یهودها گفتن که عزیر پسر الله است. نصرانی ها گفتن که مسیح پسر الله است. الله تعالی میگه که لم یلد و لم یولد و لم یکن له کفوا احد. الله تعالی تولد نکرد و تولد هم نشده است و کسی به الله تعالی برابر نیست. ما الله تعالی رو وصف میکنیم با اون وصفایی که الله تعالی خودش رو وصف کرده است و پیامبر صلی الله علیه و سلم الله تعالی رو وصف کرده. دیگر وصف ها رو کاردار نمیشیم. اونو کسی غیر الله تعالی و غیر رسول الله صلی الله علیه و سلم الله تعالی رو وصف کنه اون ندیده است الله تعالی رو. و الله تعالی راستگوی هست در خبرش. ما خبری الله تعالی رو تصدیق میکنیم. خیلی که الله تعالی خودش را به زبان عربی مبین وصف کرده است، همونگونه وصف میکنیم. وصف الله تعالی رو بیکار هم نمیکنیم. نمیگیم که این الله تعالی وقتی که خودش را وصف کرده است که الله تعالی راضی میشود، رحم میکند، قهر میکند، غضب میکند، گویا الله تعالی غضب نمیکند، الله تعالی مهربانی نمیکند، چون که مهربانی صفتی مخلوق است. مثلا کودک ببینید گریه کند رحم میکنید، یا یگان کس اگر غضبتون رو بیارد غضب میکنید. الله تعالی در قرآن میگه که الله تعالی رحم میکند، الله تعالی غضب میکند. اهل بدعت آمدن گفتن که الله تعالی غضب میکند. غضب این صفتی مخلوق است، یا رحمت این صفتی مخلوق است. این صفت در مخلوق دیده میشه. الله تعالی شنوا هست، بینا هست. ما هم شنوا هستیم، الله تعالی هم شنوا بینا. لیکن این شنوایی از اون شنوایی، این بینایی از اون بینایی فرق میکنه. بینایی های ما اولش اینکه این الله تعالی داده است، دومش اینکه این بینایی و شنوایی، این قدرتی که ما داریم قدرت‌های محدود است. همه کار از دست ان الله علی کل شیء قدیر. الله تعالی به همه کار قادر است. ما هم قادر هستیم به بعضی کارها اگر الله تعالی اجازت دهد همون، چون که نکرده از جان ما برآمدنش ممکن است. بنابراین بنده مومن همیشه خاکسار، همیشه از الله تعالی میترسد، کلانیگری نمی کند، ترسیده سخن میکند، چون که وی قدرتش ندارد. احتمال است که دستش دیگه برداشته نشود، چشمش دیگر نبیند. خلاصه
ما الله تعالی را چخیلی که الله و رسولش وصف کرده همونگونه وصف میکنیم و اون وصفهای بیکار هم نمیکنیم، دروغ هم نمیگیم، تعویل هم نمیکنیم. نمیگیم که این معنای این چیز دیگر چیز است. گفته معنای که لغت عرب یا لغت به همون دلالت نمیکند، به همون چیز کشاله کرده نمیبریم. الله تعالی در سوره بقره گفت که الله سبحانه و تعالی شما را امر میکند که یک گاوی را کشید. این به موسی و قومش بود. حضرت موسی علیه السلام در زمانشان یک آدم کشته میشد، لیکن قاتل معلوم نمیشد، هیچ کس قاتل را نمییابد. بعد اینا به الله تعالی مراجعت میکنن، التجا میکنن، دعای تضرع میکنن که قاتل برای ما معین کن. بعد الله تعالی میگه یک گاو کشید. الله تعالی میگه که اذبحوا بقره، یعنی ترجمهش میشه یک گاوی رو ذبح کنید. اینا گفتن که کدام گاو را کشیم؟ سوال ها دادن گرفتن. بعد الله تعالی گفت که رنگش این خیلی زرد باشد، نه پیر باشد نه جوان. هر یک سوالش هم جواب دادن گرفت. یافتن اون گاو قین شد، دشوار شد. بعد یک گاوی را یافته به یک کیلوش به هر یک وزنش تیلا داده گرفتن. بعد اون گاو را کشتند و با همون گوشتش همون مرده را زد. الله تعالی گفت که این گوشت کتی مرده زنیتون. با همون گوشت گرفتن، گوشت گاوی مرده را زدن که مرده بیدار شد، زنده شد. و این در حضور مردم یگان افسانه یا سفسطن سوره بقره سوره گاو نامیده شد. برای همین قصه گاو هست در آنجا. بعد زنده شد. الله تعالی در امت‌های پیشینه چندین آدم‌های زنده کرده نشان دادگی هست، تا اینکه مردم ما به زنده شدن باور نمی‌کنیم، ندیدیم، کسی رفتن آمده است. همین سخن‌ها رو بسیار میگفتن. بعد الله تعالی زنده کرد، گفت که قتلنی فلان، فلانی مرا کشت. گفت با هلاک شد، با وفات کرد. الله تعالی ما میخواد زنده کرده. همین آیت الله تعالی گاو کشید گفته است. گاو در لغت عرب وقتی که بقره گفت، همین گاو دیگه هیچ معنا ندارد. شیعه ها چی گفتن؟ الله شما رو امر میکند که یک گاوی رو کشید، یعنی عایشه. تفسیر ببینید. عموما معنایی که نه لغت نه عقل نه منطق دلالت نمیکند به این چیز. یک گاو کشیدن، گفتن که عایشه. و عایشه در زمان موسی علیه السلام زنده نبودن. مادر مومنین ها رضی الله عنها و ارضاها، اینا بدبینی نسبت همسری رسول الله صلی الله علیه و آله مادر مومنین تفسیرهای غلط دارن. وقتی که الله تعالی دست گفت یا چشم گفت یا قدرت گفت یا غضب گفت یا الله تعالی میخندد گفت، حالا صفتی خنده کردن اومده است که الله تعالی میخندد. یه اعرابی، یه بادیه نشین، یه صحرایی وقتی که پیامبر صلی الله علیه و آله میگه الله تعالی میخندد، گفتن که من از اون اللهی که از اون پروردگاری که میخندد از اون گفتن امید دارم که وای گناهی مرا میبخشد. الله تعالی قهر میکند، غضب میکند. ولی پیامبر صلی الله علیه و چند جاها و موردهای گفتن که افلانی الله تعالی خنده میکنه. چند دو آدم گفتن یک آدم به قتل میرسونه، قاتل و مقتول به جنت میدارد و الله تعالی از بالای میاد خنده میکنه. یا آدم به قتل رسانیده است، او قاتل است، اینش مقتول. هر دوش روز قیامت به جنت وقتی که میدر اومده است، الله تعالی می حالت دیده خنده میکند. یعنی معناش این است که یک آدم قاتل است، یک آدم مسلمان رو میکشد. مسلمان شهید شد، درست است که باید بهشتی میشد. قاتل کافر بود، بعد چند وقت گذشته مسلمان میشد. ولی اسلام یجب ما قبله. دین مقدس اسلام دینی است که کسی اگر قبول کنه تمام گناههای متقدم پیش کردگیش عفو میشه با برابری قبول کردنش. همین روز که اسلام آورد، همین روز از گناه ها صفر میشه. و اینکه مسلمان شد جنتی میشد، به هر دوش جنت وارد میشه، الله تعالی خنده میکنه. این خیلی موردها بسیار آمدگی است. بعد یک اعرابی بادیه نشین صحرا نشینی که علم و سواد ندارد، همین سخنشونی که پیغمبر صلی الله علیه و آله که الله تعالی میخندد، که از اللهی که میخندد امید داریم که ما رو میبخشد. به همین معنا یک اهل بدعت، یک جهمی میبیاید میگوید که الله تعالی نمیخندد. و پیغمبر صلی الله علیه و آله که میخندد، خندیدن در لغت عرب به معنای میخندیدن آمده است. دیگه معنا ندارد. ها مثلا بعضی معناهای ضعیف دارد، اون فقط از زنها اگر صادر شود گاه به معنای حیض دیدن میبیاد، که این مثلا این اطلاق به الله تعالی کردن ممکن نیست. یعنی الاصل فی الکلام الحقیقه. اصلا اگر یک سخن
دو معنا داشته باشد، یکتش معنای حقیقی، یکتش معنای مجازی. مثلا دست در لغت عربی هم در لغت فارسی هم به معنای قدرت میبیاد. مثلا فلانی دستش دراز است، قطیبه شوخی نکن. و دیگر معناش این یکی دستش 3 متر است. دستش درازش یعنی قدرتش آن است. یا حضرت ابوبکر رضی الله عنه یک مشرک را روزی صلح حدیبیه حقارت کردند در پیشی پیامبر صلی الله علیه و سلم. مسلمان ها و از اون طرف مشرک ها در نزد آدم زیاد حقارت کردند، حقارتی بی‌ضد کردند وقتی که شرط های نادرست بود. بعد اون آدم که ابوبکر گفت قسم به نام الله اگر زمانی که حال دینی اسلام نبود تو من به دستی نیکی دراز کرده بودی، دستی نعمت داشتی برای من. یعنی حضرت ابوبکر پول گیرت میکردین، خیر میکردین، دست درازی میکردین. در زمانی پیش از آمدن اسلام هم حضرت ابوبکر با کارهای خیر مشهور بودن. اگر همون نیکی های و نعمت ها نمیشد، امروز من به این حقارت جواب میگرداندم. واقعا عجیب که همین قصه های مردم مشرک ها را میخوانید. از یک طرف مشرک بودن، از یک طرف یک اخلاق های نیک داشت. یعنی یک وقتی تو به من یکی کرده بودی، دست نعمت داشتی، اگر همون نمیشد امروز من به این حقارت جواب میدادم. یک برده نان، یک نیکی را وفا میکردم. یعنی این کاری خوب است، این وصف خوب است. و گاه ها کافرها هم مشرکا هم یک بعض خصلت های خوب را دارند. خیلی که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه این فیک خصلتین یحبهم الله. تو دو خصلت داری که الله تعالی این دو خصلت را دوست می‌دارد. الحلم و العنات، ملائمی و آرامی. گفتن یک کافر گفتن که تو دو خصلت داری. و دیروز ما یک شیعه خصلت یکش تعریف کردیم، یک دنیا آدم ها نوشتن که تو شیعه را تعریف کردی. او پیامبر صلی الله علیه و سلم یک کافر تعریف کردن، گفتن که تو دو خصلت داری که همین دو خصلت توی نه، همین دو خصلت الله دوست می‌داره. بالاخره همین آدم مسلمان شد. خصلتش تعریف کردن اگر نیک باشه هیچ گپی ندارد. ما تعریف از کافر و تعریف از آدمی بد نداریم، تعریف خلق داریم. خلاصه ببینید اگر دستی نعمت نمی داشتیم من امروز به تو جواب میگرداندم. خب یعنی دست در لغت به معنای دست قدرت و دست نعمت هم می بیاید. لیکن انگشت هیچگاه به معنای دست و قدرت نمی بیاد. انگشت صفتی دست است. این چون این قبضه صفتی دست است، این چون دست راست و دست چپ صفتی دست است. اگر معنا تعبیل نشود یعنی به معنای دورش برده نمیشد. الاصل فی الکلام الحقیقه، اصلا در سخن حقیقت است نه مجاز. مجاز یعنی یا آدم گوییم که دستش دراز است، گوییم اصلا دستش دراز است. در زمان صحابه ها خیلی که در صحیح بخاری مسلم بود، یک آدم لقبش ذوالیدین بود، آدمی دو دسته. سببش اون دو دستش دراز بود است. واقعا دستش نسبتی دستی معتدل، نسبتی دستی دیگر آدم ها درازتر بود است، دست دراز میکرد. یعنی دستش دراز حقیقتا نه مجازا. اما میگم که فلانی آدمی دستش دراز است، قطعی و شوخی نکن، قطعی و جنگ نکن که مزیت رو میگریزاند. گوییم اینجا دست به معنای دست قدرت است. لیکن معنای جمله دیده میشد. جمله به چی دلالت کرده است؟ در محله ما یک آدمی هست که از جای ایستادگیش مثلا زردآلو میچیند، حاجت به ناربان ندارد، عجیب دستی درازم فایده های خوب داشته است. گوید از این جمله میفهمیم که دستی حقیقیش دراز بوده است. لیکن گوید که حال فلانی که دی بازی نکن و اگرچه در این دیه زندگی میکنه دستش تا دوشنبه میرسد. گوید معناش این که دستی حقیقیش تا دوشنبه نمیرسد. در دوشنبه شیناس دارد، آدم دارد، زنگ میزند، کارا حل میشه. یعنی دستی قدرت. از رفت جمله میفهمید. بنابراین رفت جمله وقتی که دلالت نمیکند و به این معنا دادن این گمراهی است. خلاصه در این باره برادرای عزیز اگر خواهید که سلامت ماند مثل صحابه ها، تابعین، تبع تابعین، اونایی که الله تعالی به آنها ثنا گفته است، پیامبر صلی الله علیه و سلم به آنها ثنا گفتن بهترین مردمی روی دنیا عصر من است، سپس اونایی که بعد آنها اومدن، سپس اونایی که بعد آنها اومدن، مثل آنها اعتقاد کنید. الله تعالی گفت که فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. اگر مردم عمومی مردم خواه یهود خواه نصارا خواه مسلمان ها فإن اهتدوا
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم، اگر اونها ایمان بیارن به الله تعالی و به سخنهای الله تعالی و به دین الله تعالی باور کنند، چه خیلی که شما باور کرده اید ای صحابه ها، فقط اهتدوا، در حقیقت هدایت یافتید. و این تولوا، اگر از راه ایمان آوردن به مثل ایمان شما روی گردانند، فانهم فی شقاق، اونها در بدبختی هستند. بنابراین اعتقاد پیامبر صلی الله علیه و سلم و اعتقاد صحابگان کرام و تابعین و تبع تابعین، از جمله تابعین و تبع تابعین امام ها هستند. امام ابو حنیفه و امام مالک و امام شافعی و اینها در عصرهای طلایی گذشتن. در اعتقاد همین ها بودن، این اعتقاد صحیح هست. و در این باره ما کتاب اصول اعتقاد هم داریم و درباره صفات های الله تعالی صحبت میکند و اینچنین 27 ساعت یا 27 درس آیدی وصف های الله تعالی در شرح عقیده واسطیه بیان وسیع داریم و اونجاها برمیگردید. الله تعالی اعلم.